اگر روی برگه آزمایش نوشته که برای مثال من کلسترول خیلی بالایی دارم، من همچنان به دایتم، به پرهیز غذایی میپردازم، ورزشمو انجام میدم، ولی ذهنم رو هم درمان میکنم. برای چی؟ همونطور که اثر پلاسیبو درسته، یعنی شما اگر که قرص شکر دریافت بکنید و بهتون بگن که این داروی درمان بیماری تو هست، به همون اندازه قرص شکر رو جواب میده که داروی اصلی به جواب میده. برعکسش هم اتفاق میفته. خیلی افراد هستن که حتی پرهیز غذایی دارن ولی اون کلسترول همچنان در بالاترین حد خودش قرار داره. چرا؟ چون تا زمانی که ذهن بیماره، بدن نمیتونه سلامتیش رو به دست بیاره، بدن نمیتونه شفا پیدا بکنه. اگر میخواین بدن سالمی داشته باشید، باید ذهنتون رو شفا بدید. اکثر بیماری ها از ذهن گرفتار میاد، از ذهن خشمگین میاد، از ذهن مضطرب میاد، از ذهن ناراحت میاد، از ذهنی میاد که ترس تبدیل شدن به اون بیماری رو داره. آیا ذهن ناخودآگاه ما میتونه ما رو شفا بده؟ آیا ما میتونیم بیماری ها رو توسط ذهن ناخودآگاهمون درمان بکنیم؟ آیا میتونیم مثلا برای کسی شفا بخوایم توی ذهن خودمون و برای یک شخص دیگه این کار رو انجام بدیم؟ چقدر ما قوی هستیم برای شفا دادن یا شفا گرفتن؟ قراره توی این ویدیو راجع به موضوعات خیلی جالبی با هم دیگه صحبت بکنیم و چیزهای جالب و خوب یاد بگیریم. اول اینکه ازتون میخوام ویدیو رو تا انتها ببینید، برای اینکه بدون اینکه ویدیو رو باز بکنم و یک مقدمه بهتون بدم، نمیتونم بپرم سر تکنیک هایی که چطوری میتونید این کارها رو انجام بدید. نکته بعدی این هستش که شما به اندازه قدرتی که دارید، به اندازه توانایی درونی که دارید، به اندازه استحکامی که توی ذهنتون دارید، میتونید این کارها رو انجام بدید. پس این کارها نیازمند تمرین و تکرار هستن. و نکته بعدی، توی هر شرایطی که هستید، هر شرایطی رو که دارید تجربه میکنید، هر نگرانی و استرسی که دارید تجربه میکنید، لطفاً زیر این ویدیو به هیچ عنوان از کلمات منفی استفاده نکنید. ازتون خواهش میکنم حتی اگر دارید یک شرایط ناخوشایندی رو تجربه میکنید، زیر این ویدیو بنویسید که من در سلامت کامل هستم. همین. اینکه من فلان بیماری رو دارم، من فلان شرایط رو دارم رو به هیچ عنوان ننویسید و بهتون توضیح میدم چرا. پس ازتون میخوام لطفاً که کامنت های زیر این ویدیو همه مثبت باشه و اگر هم که نمیتونید خیلی کامنت مثبت بنویسید در رابطه با خودتون، نه اینکه حالا بخواید تعریف و تمجید بکنید از این ویدیو، بنویسید که من در سلامت کامل هستم. حالا بریم ویدیو رو با هم دیگه شروع بکنیم. ذهن ناخودآگاه بخشی از ذهن ما آدم هاست که به صورت خودکار و بدون آگاهی کامل ما عمل میکنه و خیلی از رفتارها، احساسات و حتی تصمیم گیری های ما رو تحت تأثیر خودش قرار میده. این بخش از ذهن به ویژه در زمینه‌های شفابخشی ذهنی و بدن و حتی استرس زدایی و کنترل درد به عنوان عامل کلیدی شناخته میشه. حالا میخوایم با هم دیگه چند تا مقاله رو بررسی بکنیم، اطلاعات خیلی خوبی بهتون بدم و بعد تکنیک ها رو با هم دیگه بررسی بکنیم. ذهن ناخودآگاه بر اساس نظریه های روانشناختی فروید، ذهن انسان به دو بخش کلی تقسیم میشه: خودآگاه و ناخودآگاه. بخش ناخودآگاه شامل خاطرات، افکار و احساساتیه که ما به طور مستقیم ازشون آگاه نیستیم، اما به شدت بر رفتار و عملکرد روزمره ما تاثیر میذاره. محققایی مثل جان بارک و الیزابت پاپرمن در مطالعاتی که انجام دادن به این نتیجه رسیدن که بخش ناخودآگاه ذهن در بیش از 90% از تصمیم گیری های ما دخالت داره، حتی اگر ما فکر بکنیم که این تصمیم ها با آگاهی کامل ما گرفته شده. دارم براتون تحقیقات رو میارم که ببینید اون چیزی که دارم میگم واقعا پایه اساس علمی داره، زاده ذهن من نیست یا تجربه شخصی من نیست. ارتباط ذهن ناخودآگاه و جسم یا بدن ما در شفابخشی چیه؟ این یک موضوع خیلی مهمیه و خیلی موضوع جالبیه. تحقیقات علمی که انجام دادن نشون داده که ذهن ناخودآگاه میتونه به صورت مستقیم بر عملکرد جسمانی ما اثر بذاره. یکی از مکانیزم هایی که از طریق اون فرایند شفا اتفاق میفته، یک محوری داریم در مغز که بهش میگن محور هیپوتالاموس، هیپوفیز، آدرنال. هیپوتالاموس، هیپوفیز و آدرنال یک محوری هستش که بهش میگن HPA اکسیس.
حالا نمیخواد شما بدونید، ولی اگر دوست دارید بیشتر راجبش بدونید برید HBA Axis رو سرچ بکنید که تو واکنش به استرس نقش خیلی مهمی داره. زمانی که فرد در شرایط استرس‌زایی قرار میگیره این محور HBA فعال میشه و منجر به ترشح هورمون‌هایی میشه که تأثیرات خیلی زیادی روی سیستم ایمنی بدن ما میتونه داشته باشه. تحقیقاتی که کردن نشون داده با استفاده از تکنیک‌های آرامش ذهنی و هیپنوتیزم میتونیم این فرایندهای ناخودآگاه رو تحت کنترلمون در بیاریم و واکنش‌های استرس‌زا رو به حد خیلی زیادی کمتر بکنیم. توی مطالعاتی که توسط مارک کرزنیاک تو سال 2000 انجام دادن، الان 2024 مشخص کردن که هیپنوتیزم میتونه به عنوان یکی از مؤثرترین روش‌ها در کاهش درد بعد از عملهای جراحی که انجام میدن استفاده بشه و اون دسته از بیمارایی که تحت هیپنوتیزم قرار میگیرن کمتر درد رو تجربه کردن و به داروهای مسکن خیلی کمتری نیاز داشتن و این مطالعات رو روی اونها انجام دادن و بعد نشون داده که ذهن ناخودآگاه به خصوص از طریق تکنیک‌های هیپنوتیزم توانایی این رو داره که تأثیرات مستقیمی روی حس درد و فرایند شفابخشی بدن داشته باشه. اینا رو بهتون گفتم که بدونید تمام اینایی که دارم بهتون میگم اثبات شدن و تحقیقات علمی هستن که ثبتشون کردن. حالا تکنیک های دسترسی به ذهن ناخودآگاه برای شفا چه چیزهایی هستن؟ ذهن ناخودآگاه متاسفانه یا خوشبختانه خیلی سخت قابل دسترسیه، اما چند تا تکنیک خاص داریم که برای به خصوص مقوله شفا میشه ازش استفاده کرد. اولی مدیتیشن و تأثیرش بر سیستم عصبیه. مدیتیشن که بارها راجبش صحبت کردیم یکی از تکنیک هاییه که از زمانهای دور و دراز برای آرامش و کنترل ذهن ازش استفاده شده. پژوهش‌های جدیدی که انجام دادن توی دانشگاه هاروارد، شخصی هم که این کار رو انجام داده بهش میگن سارا لازار، نشون داده که مدیتیشن منظم میتونه ساختارهای مغزی رو تغییر بده و حجم ماده خاکستری مغز رو توی بعضی از مناطق که با یادگیری و حافظه مرتبطن رو افزایش بده و این خیلی چیز شگفت انگیزیه. مدیتیشن حجم ماده خاکستری مغز شما رو زیاد میکنه. مدیتیشن نه تنها ذهن خودآگاه شما بلکه بخشی از ذهن ناخودآگاه رو تحت تاثیر قرار میده و میتونه به تسریع فرایند شفا کمک خیلی زیادی بکنه. مورد دوم هیپنوتیزمه. هیپنوتیزم باعث کاهش درد میشه. همونطور که جلوتر هم بهتون گفتم یکی از روش‌های شناخته شده برای دسترسی به ذهن ناخودآگاهه و توی یک مطالعه بالینی که تو سال 2005 توسط دیوید اسپیگل و همکاراش تو دانشگاه استنفورد انجام شده دیدن که کسایی که حتی سرطان دارن با انجام دادن هیپنوتیزمی که روشون انجام شده در این تحقیق توانایی این رو داشتن که سریعتر بهبود پیدا بکنن و میگم این یک تحقیق علمی ثبت شده است تو سال 2005. همه اینا رو میتونید برید تو گوگل پیدا بکنید. مورد بعدی تجسم هدایت شده است. همون تصویرسازی کردن یکی از روش‌های دسترسی به ذهن ناخودآگاهی که به فرد اجازه میده تصاویر یا سناریوهای مثبت و شفابخش رو توی ذهن خودش تجسم بکنه. تحقیقات نشون داده که تجسم‌های مثبت میتونن سیستم ایمنی شما رو تقویت بکنن و فرایند شفا رو سریعتر بکنن. توی مطالعه‌ای که انجام دادن بیماران بعد از انجام دادن تمرینات تجسم ذهنی کاهش خیلی زیادی توی علائم بیماریشون ایجاد شده و وضعیت جسمانیشون بهتر شده. این تحقیق توی سال 2010 انجام شده. باورهای ناخودآگاه به شدت میتونن روی سلامت جسمانی ما اثر بذارن. این نظریه اثر پلاسیبوه. به خوبی نشون میده این نظریه که باور به یک درمان میتونه منجر به بهبود خیلی زیادی در وضعیت جسمانی ما بشه. توی یکی از تحقیقاتی که توی دانشگاه هاروارد انجام دادن
نشون داده که حتی وقتی افراد میدونن دارویی که دارن دریافت میکنن پلاسیبوه، یعنی داروی اصلی نیست، به دلیل باورهای مثبتی که در خودشون ایجاد میکنن بهبود معناداری در علائم بیماریشون تجربه میکنن و این پدیده نشون میده که ذهن ناخودآگاه تا چه اندازه‌ای میتونه بر عملکرد جسمانی ما اثر بذاره. من تمام این منابع رو براتون لیست میکنم و سعی میکنم توی یکی از کامنت ها بذارم که ببینید و برین دنبالش بخونید. پس اگر میخواین یک بهبودی در شرایط تجربه بکنید، به خصوص شرایط بدن، باید بدونید که ذهن و جسم ما یک ارتباط غیر قابل انکار دارن. توی ویدیوی قبل راجبش صحبت کردم. اگر که به یادتون بیارید که یک زمانی با یک کسی دعوا کردید، بدنتون حالت اون روزی که برای اولین بار دعوا کردید رو به خودش میگیره. همینطور که اگر به یادتون بیارید اولین بار رفتم با فلانی بیرون و چقدر بهم خوش گذشت، بدنتون حسش میکنه. پس اگر میخواین یک نوع شفایی رو تجربه بکنید، همون چیزی که برای مثال جو دیسپنزا راجبش صحبت میکنه، مهمترین چیز اینه که انجام دادن مدیتیشن هایی هست که شما نشستی داری مدیتیشن میکنی و تمرکزت بر روی رفع شدن اون مشکله. برای مثال اصلا همون چیزی که جو دیسپنزا باهاش شروع کرده به نوشتن، ایشون تصادف میکنه و بهش میگن که از کمر به پایین فلجی و دیگه نمیتونی راه بری و همون جور که روی تخت بیمارستان افتاده میگه من هر روز چندین ساعت تصور میکردم که بهبود کامل پیدا کردم و دارم اینجا راه میرم و بعد از چند وقت بهبود کامل پیدا میکنه و الان جو دیسپنزایی هستش که من و شما میشناسیم. پس یکی از موثرترین راه‌ها مدیتیشنه. مدیتیشن هم لازم نیست حتما گایدد مدیتیشن باشه، یک کسی روش صحبت بکنیم. به خصوص فرکانس هایی که من براتون گذاشتم، فرکانس 432 هرتزی که خیلیاتون تهیه‌اش کردید، از فرکانس هایی هستن که خیلی میتونن بهتون کمک بکنن برای همین موضوع. اینکه یه جا بشینید، اجازه بدید اون فرکانس پخش بشه. من راجع به محصولاتی فقط میتونم صحبت بکنم که خودم تهیه کردم، برای اینکه روش 100% مطمئنم، میدونم چه چیزی در اختیارتون گذاشتم. راجع به بقیه نمیتونم نظر بدم. خیلیتون ازم میپرسید که فلانی فلان چیز گذاشته چطوره، پس هیچ نظری نمیدم. تصور بکنید که شما در سلامتی کامل هستید. برای مثال اگر زانوهاتون مشکل دارن، تصور بکنید که چقدر راحت دارید راه میرید، دارید میدوید، پله ها رو بالا پایین میرید، حرکت میکنید، سلامتید، در سلامتی کامل هستید. اون شرایط رو تجربه بکنید، شرایط مثبت رو حس بکنید. هر روز برای چند دقیقه بشینید، مدیتیشن انجام بدین در داخل ذهنتون و کاملا شرایط مثبت متضاد با شرایط الان رو تجربه بکنید، حسش بکنید، ازش لذت ببرید. مرحله بعدی هیپنوتیزمه. هیپنوتیزم رو باید به کسایی مراجعه بکنید که این کار رو میتونن براتون انجام بدن، یا خودتون اگر در مدیتیشن خیلی خوب باشید میتونید اون شرایط خاص و ارتباط با عالم بالا رو تجربه بکنید. مرحله بعدی تجسم مثبت. تجسم مثبت، تجسم هدایت شده اینه که شما حتی لازم نیست اصلا بشینید مدیتیشن بکنید. شما هر جایی که هستید، هر کاری که دارید انجام میدید، توی ذهنتون این هستش که من اون چیزی که در درونم داره میگذره و اون چیزی که واقعیت زندگیم هست کاملا با همدیگه متفاوته. من در سلامت کاملم، تک تک سلول های من در سلامت کاملن. بدن من توانایی داره که خودش رو هیل بکنه، خودش رو ترمیم بکنه، خودش رو شفا بده. اگر روی برگه آزمایش نوشته که برای مثال من کلسترول خیلی بالایی دارم، من همچنان به دایتم، به پرهیز غذایی میپردازم، ورزشم رو انجام میدم، ولی ذهنم رو هم درمان میکنم. برای چی؟ همونطور که اثر پلاسیبو درسته، یعنی شما اگر که قرص شکر دریافت بکنید و بهتون بگن که این داروی درمان بیماری تو هست، به همون اندازه قرص شکر رو جواب میده که داروی اصلی به جواب میده. برعکسش هم اتفاق میفته. خیلی افراد هستن که حتی پرهیز غذایی دارن ولی اون کلسترول همچنان در بالاترین حد خودش قرار داره. چرا؟ چون تا زمانی که ذهن بیماره، بدن نمیتونه سلامتیش رو به دست بیاره، بدن نمیتونه شفا پیدا بکنه. اگر میخواین بدن سالمی داشته باشید، باید ذهنتون رو شفا بدید. اکثر بیماری ها از ذهن گرفتار میاد، از ذهن خشمگین میاد، از ذهن مضطرب میاد، از ذهن ناراحت میاد، از ذهنی میاد که ترس تبدیل شدن به اون بیماری رو داره. اگر ترس تبدیل شدن یا به وقوع پیوستن یکی بیماری توی ذهن شما هست، توصیه‌ای که من همیشه میکنم اینه:
خوب گوش بدید. هر زمانی که این اتفاق براتون افتاد، این ترس بهتون غلبه کرد، یک برگه بردارید یا توی نوت گوشیتون ولی برگه بردارید و روش فقط بنویسید که من در سلامت کاملم. تک تک سلول‌های بدن من در سلامت کامل هستن. حتی اینو میتونید برای یک فرد دیگه انجام بدید. برای مثال مادر من در سلامت کامل هست، پدر من در سلامت کامل هست. و هر زمانی که اون حجمه افکار منفی و ناراحت کننده به سمتتون اومدن، شما همون لحظه بمبارانش میکنید با جملات مثبت. و انقدر می نویسید که این باور در شما پررنگ میشه که اون بخش منفی که شما رو میخواد بترسونه، اون قوله وارد جعبه میشه. هی کوچیکتر میشه وارد اون جعبه میشه و بعد درش رو میبندید و بعد گم میشه. حالا کجا گم میشه؟ از بین نمیره، پس پرده ذهن ناخودآگاه شما میره. من توی یکی از ویدیوها بهتون گفتم ذهن ناخودآگاه ما مثل پیازه، هزاران لایه داره. لایه های جلوتر رو شما راحت‌تر میتونید احساس بکنید، بهشون دسترسی پیدا بکنید و لایه های پشتی رو کمتر. ولی حواستون باشه همچنان اگر یک اتفاق بیفته، اون جعبه‌ای که توی لایه هزارم هست ممکنه بیاد جلوتر. پس این به این معنی نیستش که کاملا از بین میره، ولی شما با توانایی که به دست میارید میتونید اون جعبه رو هی به عقب هل بدید و کنترلش بکنید. پس مدیتیشن، تصویرسازی مثبت، هیپنوتیزم، گوش دادن به فرکانس هایی که براتون تهیه کردم و خیلیاتون تهیهش کردید، داریدش الان و بهش گوش میدید و بعد از اون نوشتن مثبت و مستمر اون واقعی که ازش میترسید خیلی بهتون کمک میکنه. یادتون نره توی کامنت ها هر شرایطی که دارید، هر کجای دنیا که هستید، هر چیزی رو که دارید تجربه میکنید برام بنویسید من در سلامتی کامل هستم. شما توانایی این رو دارید که با ذهنتون بدنتون رو شفا بدید. ذهن ما آدم ها قوی ترین ابزاریه که توی این دنیا در اختیار داریم.